صبر فرمودن خواجه مادر دختر را که غلام را زجر مکن من او را بی زجر از این طمع باز آرم که نه سیخ سوزد نه کباب خام ماند گفت خواجه صبر کن با او بگو کزو ببریم و بدهیمش به تو تا مگر این از دلش بیرون کنم تو تماشا کن که دفعش چون کنم تو دلش خوش کن بگو میدان درست که حقیقت دختر ما جفت توست ما ندانستیم ای خوش مشتری چون که دانستیم تو اولاتری آتش ما هم در این کانون ما لیلی آن ما و تو مجنون ما تا خیال و فکر خوش بروی زند فکر شیرین مرد را فربه کند جانور فربه شود لیک از علف آدمی فربه ز عز است و شرف آدمی فربه شود از راه گوش جانور فربه شود از حلق و نوش گفت آن خاتون از این ننگ مهین خود دهانم کی بجنبد اندرین این چنین ژاژی چه خواهیم بهر او گو بمیران خاوین ابلیس خو گفت خواجه نیمت ترس و دم دهش تا رود علت از او زین لطف خش دفع او را دل برا بر من نویس هل که صحت یابد آن باریک ریس چون بگفت آن خسته را خاتون چنین می نگنجید از تبختر بر زمین زفت گشت و فربه و سرخ و شکفت چون گل سرخ هزاران شکر گفت که گهی می گفت ای خاتون من که مبادا باشد این دستان و فن خواجه جمعیت بکرد و دعوتی که همی سازم فرج را وصلتی تا جماعت اشوه می دابدند و گان کی فرج بابدد مبارک اتصال تا یقین تر شد فرج را آن سخن علت از وی رفت کل از بیخ و بن بعد از آن اندر شب گردک به فن امردی را بس حنا همچو زن پرنگارش کرد ساعد چون عروس پس نمودش ماکیان دادش خروس مغنعه و هله عروسان نکو کنگ امرد را بپوشانید او شمع را هنگام خلوت زود کشت ماند هندو با چنان کنگ درشت هندوک فریاد می کرد و فقان از برون نشنید کس از دف زنان ضرب دف و کف و نعره مرد و زن کرد پنهان نعره آن نعره زن تا به روز آن هندوک را می فشارد چون بود در پیش سگ انبان آرد زود آوردن تاس و بوغ زفت رسم دامادان فرج حمام رفت رفت در حمام او رنجور جان کندریده همچو دلق تونیان آمد از حمام در گردک فسوس پیش او بنشست دختر چون عروس مادرش آنجا نشسته پاسبان که نباید کو کند روز امتحان ساعتی در وی نظر کرد از عناد آنگهان با هر دو دستش ده بداد گفت کس را خود مبادا اتصال با چوت و ناخوش عروس بدفعال روز روید روی خاتونان تر کیر زشتت شب بتر از کیر خر همچنان جمله نعیم این جهان بس خوش است از دور پیش از امتحان
می نماید در نظر از دور آب، چون روی نزدیک باشد آن سراب. گنده پیر است و از بس چاپلوس، خیش را جلوه کند چون نوعروس. هین مشو مغرور آن گلگونش، نوش نیشالوده او را مچش. صبر کن که صبر مفتاح الفرج، تا نیفتی چون فرج در صد حرج. آشکارا دانه پنهان دام او، خوش نماید زولت انعام او.